پیش از ثبت کردن این ویدیو وقتی دعا میکردم در دلم حس کردم که آدمانی هستند و این ویدیو رو تماشا میکنند که حقیقتا در حالت وزنین زندگی هستند و حتی تا حالتی که آنها الان فکر میکنند که شاید دزدی کنند چون که اویله خود رو تامین کرده نمیتوانند. البته کسی که این فکرها رو دارد شاید با کسی نمیگوید، لیکن خدا از همه چیز آگاه است، از فکرهای ما آگاه است و من میگم که این ویدیو رو گوش کنید. یک واقعه رو از کتاب مقدس میخونم. این کتاب مقدس است، عهد نو، قسمی عهد نوش است درباره عیسی مسیح و اینجا در کتاب لوقا باب 5 نوشته شده است که یک روز عیسی در کنار بحر جنیسار می ایستاد و بسیار مردم زیاد جمع شدند، خواستند که کلام خدا را شنوند. از هر طرف او را فشار می آوردند و عیسی دو قایق را دید که در ساحل بحر گذاشته شده بودند و ماهیگیران از آنها بیرون آمده ترها را می شستند. او به یکی از قایق‌ها از آن به صاحب این قایق شیمعون بود سوار شده از او خواهش کرد که قایق را از ساحل کمی دورتر راند. بعد در اون قایق نشسته مردم رو تعلیم داد. در آخر سخنش او به شیمعون و همراهانش گفت قایق را به مابین بحر برده ترهایتان را برای صید ماهی به آب اندازید. شیمعون جواب داد استاد، ما تمام شب زحمت کشیدیم و چیزی صید نکردیم، ولی تر را به آب می اندازیم چون که تو می فرمایی. اینک بینید که تمام شب ویها می خواستند که ماهی قپند. این ماهیگیران علاقه چیگم تجربه دار بودند، می دانستند که ماهی رو چخه گرفت به دست آوردن در کار، لیکن تمام شب وقت گذراندند و یک ماهی هم به طور آنها نافتید. اینا بینید در زندگی هم می شود که ما اینقدر زحمت کار میکنیم، زحمت میکشیم، کار میکنیم، زحمت میکشیم، لیکن گویا که یگون برکه نیست، یک چیزی به دست آورده نمیتوانیم. و اینجا عیسی میگه که تورت رو پرتو. به نظری شیمعون که این حاضر ما در شب آرام، در شب تاریک ماهی گرفته نتونستیم، حاضر روز کلان هم از هم جا آواز ها می بیاید ما ماهی قپیده میتونیم. این از عقل بیرون است، این فهمیدن این دشوار است. لیکن شیمعون میگه که چون که تو فرمودی من این کارو میکنم. وقتی این کارو کردند آنقدر ماهی صید شد که ترهایشون به کندن در آمدند. پس به شریکان خود که در قایق دیگر بودند اشاره کردند که تو به یاریشان بیایند. آنها آمده هر دو قایق را تا درجه از ماهی پر کردند که قریب غرق می شدند. وقتی که ما گفته های خدا رو گوش میکنیم، وقتی که به خدا ایمان میبیاریم، خدا راهنمایی میکند که با کدام راه وی میتواند ما رو برکت دهد، همین قدر برکت دهد که اینها اینقدر ماهی قپیدند که نه فقط برای عائله خودشان میرسید، شاید به خویش و تبار به همسایه ها هم میتونستند که بعد یاری رسانند. و در زندگی همی خیلی یک واقعه روی داد، من میخواهم نقل کرده دهم. تقریبا شاید 17 سال پیش این روی داده بود. یک عائله بود، من میشناختم، زنش به جماعت مجلسای کلیسای ما می آمد، ولی شوهرش، زنش از شمال تاجیکستان، شوهرش از جنوب تاجیکستان بود. شوهرش باوری نداشت. وقتی خونهشون پیش زنش می رفتم صحبت می کردم و همیشه از من ناراحت می شد، می گفت تو خونه ما آمدی درباره عیسی گپ نزن. می گفت خیلی کمتر می ترسیدم از وی، چون که مرد کلان چه بگم در افغانستان خدمت کردگی، بعد راستی گپ می ترسیدم کمتر، لیکن بازم و زنش برای زنش شده می رفتم که می خیلی یک جای دعا کنیم، یک جای کلام خدا خونیم. و روز بعد چند وقت می گذرد که همین مرد خودش به من نقل کرد، میگه خی خونه‌شو مهمانی آمدم، گفت بیا
اینجا بیا شین، من به تو یک چیز نقل میکنم. من که 6 تا میگد که میدونی یک امین به روزای نزدیک میگد هیچ چیز کار کردن نتونستم. تمامی روز کار کردم. اکنون تقریبا 17 سال پیش اگر فکر کنید در دولت ما قینی دشواری بود، کار نبود، آدمو کم پول داشتن و هم تمامی روز دکتر شده کار کرد. میگد هیچ کس به من یگان قطره پول نآمد. خانه میبیایم، در خانه میگد چیزی خوردنی نیست، چیزی میخوردگی نیست که پول نیست که رفته از بازار یگان چیز خرم. همین میگد میشینم، همین 3 تا کودک میدم میگد گردم جمع میشه، چشمش همین خیلی نگاه میکند گشنه. من پدر میگد آب و ادا شدم که من همین 3 تا فرزند گشنه خودم به هیچ چیز دادن نمیتونم گفتم. بعد اینجا 6 تا در یک دریا داشت آمد که همین گپایی که ما میگفتیم که عیسی معجزه میکند، عیسی معجزه میکند، عیسی دعای شما رو میشنود و عیسی خودش وعده داد، میگه که تو حال به نام من چیزی طلب نکرده، طلب کنید تا که به شما داده شود و خرسندی شما کامل گردد. بعد میگد که خی همونجا 6 تا میگد هیچ دیگر علاج نداشتم. میگد من البته طاقت دیدنی چشمی کودکم فرزندام نداشتم. میگه عیسی مسیح همین اگر گپای همین زنم همین دختر راست باشد، اگر تو این راست باشد، این چیزی که آنها میگه همین شب میگد همین غمی فرزندای من خور میگد مالی من میگد من نمیخورم، اگر خوراک فرسانی من همون چیز دست نمیزنم نمیخورم. میگه 5 دقیقه نگذشته، 5-10 دقیقه همین بسیار وقت نگذشته میگد در زنگ زد. در میگشاید که همسایه‌شان آمده یک همین خیلی لگند طبق کلان پور اشتپه آش، بالای آش به گوشت، بالای و به نان ماندگی با قند و امیخ شیرینی ها و با کوکاکولا و امیخ نوشاکی ها امیخ آورده. میگه که ای ما حاضر از توی خشم آمدیم، این برای شما آوردم گفته داد. خیلی یکمش خیلی درست اگر با همسایه ها رفت آمد نقص داشته باشد می شود، لیکن همین که وای میتونست که همی اوقات رو ندارد گیرد خانه خودش برد، لیکن همین رو برداشته آورد. این کاری بزرگ خدا بود و همین خشیت گفت که من قایل شدم. میگه بعد همین سری دسترخوان کشیشتن، زنش دید این نخورده استاده است. میگه اه چی به شما هیچی نمیخورید؟ میگه با این نقل کرده داد، گفت که من خورده نمیتونم، من وعده دادم به عیسی مسیح. بعد زنش گفت که نه آخر عیسی خفه نمیشد خوردن گرید. همین خیلی واقعه روی داد. برای همین امروز به اونهایی که از حالتهای وزنین زندگی میگذرن، آدمان مردم شیمعون با هم شریکانش آنها اول شیشتند، گپای عیسی رو گوش کردند. در دلشان باوری پیدا شد که حتی چیزی که به نظر امکان ناپذیر می نمود، چیزی که به فکر آدم که این کار نمیشد، لیکن وها ایمان پیدا کردند و همین ایمان یاردن داد که شاگردان همون شیمعون و شریکانش همین قدر ماهی بسیار اره گفت عیسی مسیح اجرا کرده، بسیار ماهی صید کردند. امروز هم در زندگی ما میتونیم که از کلام خدا خونیم و به عیسی مسیح مراجعت کنیم، دزدی نرویم، از چیزهای آدمای دیگر طمع نکنیم، خسیس نباشیم، لیکن ما میتونیم راست از خداوند خودش خواهش کنیم و خداوند میرساند. اگر شما میخواهید که از این کتاب مقدس عهدی نوش، این حالی ناپره است، لیکن عهدی نو در اینجا تورات حالی نیست، زبور نیست، نوشته های پیغمبران نیست، لیکن اگر اینجا درباره عیسی مسیح و شاگردان عیسی مسیح، خطهای شاگردان عیسی مسیح است. اگر از این عهدی نو شما میخواهید، در پایان ویدیو من ایمیل
آدرس خود رو می نویسم. التماس با من نویسید و من با شما تماس گرفته البته راه یافته دسترس می گردانیم. خوب، رحمت که شما ما رو تماشا میکنید. فکر خود رو بیان کنید. التماس گپ های حقارت ننویسید. اگر گپ حقارت باشد من کور میکنم. اگر شما با فکرهای من ناراضی باشید، خیلی که بسیار مسلمان ها ناراضی میشوند، مشکل نیست، هیچ گپ نیست. لیکن وقتی که فکر خود رو می نویسید بیان کنید. شما به چی باور میکنید؟ برای چی به همین چیزها شما باور میکنید؟ شما چی دلیل دارید؟ شما کدام کتاب رو میخوانید و شما چی درباره خدا یاد گرفتید؟ چون که در ویدیو پیشتره های من همه خیلی می نویسند. من حیران میشم که اونها نه خودشون کتاب میخونن، نه تحلیل میکنن، نه خدا رو میجوین، نه شاید که درست دعا کنند، لیکن میگیرند و همین لعنت باران میکنند. احتیاط شوید که لعنت به سر خودتان نبیاید. خب، برای من به همه آنهایی که گوش کردند دعا میکنم که روز شما پربرار باشد و خدا شما رو برکت دهد.